امروز با معرفی یک سامانه خیلی مرموز پیش شما اومدم. یه پدافند، یک سامانه‌ای که ادعاهای خیلی بزرگی در موردش شده و البته خیلی از اونان هم ثابت شدن. یک پدافند پیشرفته و ارتقا یافته که F-35 رو شکار کرد. بله، درست شنیدید. بالاخره ماهیت این شکارچی مخوف آشکار شد. سامانه پدافندی دسفول. درود بر شما. اینجا کانال نبردآورانه و من هم جلال هستم. گفتنیا رو گفتم از این ویدیوی جذاب، پس تا آخر همراه من بمونید. اما اگر هنوز کانال ما رو دنبال نمی کنید، همین الان دکمه سابسکرایب رو بزنید، زنگوله رو هم فشار بدین تا از ویدیوهای آینده ما با خبر بشین. لایک هم حتما فراموشتون نشه. اینا همه شماها میدونید که واشنگتن، تل‌آویو و همه اون کارخانه‌های اسلحه سازی 10 میلیون دلاری دنیا سال‌هاست دارن روی یک دروغ بزرگ مانور میدن. دروغشون چی بوده؟ اینکه آسمون قرن 21 تسخیرناپذیره. میگفتن جنگنده‌های نسل پنجم، همون پرنده‌های رادارگریز غیبگو که اسمشون رو گذاشتن F-35، چطوری طراحی شدن که هیچ چشمی توی دنیا نمیتونه پیداشون بکنه. میگفتن این جنگنده ها میان کارشون رو میکنن و میرن بدون اینکه حتی کسی از وجودشون باخبر بشه. اما مگه میشه؟ مگه توی دنیای واقعی ریاضیات روی کاغذ همون جوری کار میکنه که ژنرال های آمریکایی فکر میکنن؟ روز 28 اسفند آسمون مرکزی ایران صحنه یکی از مهمترین و بی سابقه ترین شوک‌های قرن برای پنتاگون بود. داستان چی بود؟ خبرگزاری صدا و سیما گزارشی رو داد که خیلی‌ها رو شوکه کرد. ماجرا از این قرار بود که یک فروند جنگنده فوق پیشرفته و رادارگریز F-35A که مال نیروی هوایی آمریکا بود، با این خیال راحت که هیچ کس اون رو نمیبینه و جلودارش نیست، میخواست یک نقطه ای از ایران رو هدف بگیره. اما ناگهان یک انفجاری رخ میده. توی یک چشم هم زدن یک سامانه پدافندی روش قفل میکنه. موشک شلیک میشه و در کسری از ثانیه خودش رو میرسونه به این شاهکار تکنولوژی آمریکا. جنگنده منهدم نمیشه، اما ترکش ها و موج انفجار جوری بهش میکوبن که تن این غول 100 میلیون دلاری به لرزه میفته. خلبان ترسیده و مجروح شده و با بدنه آسیب دیده و سکانهای سوخته مجبور میشه خودش رو با 1000 مشکل برسونه به یکی از پایگاه‌های منطقه و فرود اضطراری انجام بده. حالا سوال اینجاست، از کجا فهمیدیم که کار کدوم سامانه بوده؟ قصهش خیلی جالبه. کارشناسایی که این ماجرا رو تحلیل کردن رفتن سراغ عکس‌ها و ویدیوهای منتشر شده. توی پس زمینه تصاویر شاسی کشنده سامانه معلوم بود. وقتی تحلیلگرا مدل کشنده رو دیدن متوجه شدن شاسی مال یک کامیون معروفه، کشنده سنگین تاترای T815، همون کشنده‌ای که سامانه بومی ایران یعنی دسفول روش سواره. از اون طرف شکل و قیافه کابین هم مو نمیزنه با دسفول. همین شد که پازل جور شد و همه فهمیدن این شاهکار بزرگ کار سامانه‌ای نبوده جز سامانه پدافندی دسفول. اما خب بیایم ببینیم این دسفول از کجا اومده. این سامانه پیشرفته اصلا غریبه نیست. ریشش برمیگرده به سامانه معروف روسی تبار تور M1، همون سامانه کوتاه‌بردی که روسا ساختن برای زدن هدف‌های ارتفاع پایین. اما مدل فابریک و روسیش یک سری دردسرا داشت که به درد جنگ‌های مدرن ایران نمیخورد. روسا این سامانه رو گذاشته بودن روی یک شاسی شنیدار یا همون زنجیری. شنیدار برای دل کبیر و گلولای خارج از جاده شاید خوب باشه، اما کجای دنیا میتونه با سرعت بالا جابجا بشه؟ استهلاک اینجور کشنده ها خیلی بالاست و سرعت جابجاییشون خیلی کمه. تا بخوام با تریلی جابجاش کنن فرصت از دست میره. اینجا بود که
مهندسای ایران به فکر تغییر افتادن تا با شرایط ایران همخون بشه و یک جراحی اساسی رو روی این سامانه انجام دادن. اینجور شد که سامانه دسپول متولد شد. اما تفاوت‌های دسپول با نمونه روسی تور M1 خیلی زیاده و دقیقاً همون چیزاست که اون رو انقدر مرگبار کرده. بیایم به ترتیب اینا رو برای شما من شرح بدم. بریم مشخصات جذابش رو ببینیم. اول از همه شاسی و تحرک، چرخدار به جای شنی. دسپول رو گذاشتن روی شاسی سنگین و چرخدار تاترای T815. یعنی چی؟ یعنی دیگه اون کشنده زنجیری کندرو نیستش. این سامانه الان میتونه مثل یک کامیون با سرعت بالا روی آسفالت اتوبان و جاده ها حرکت کنه، خودش رو برسونه به نقطه بحران. حتی میتونه توی مناطق خیلی سنگین و سنگلاخی هم آفرود بکنه و بتونه به راحتی با لاستیکای قوی که داره اونجا حرکت بکنه، استقرار پیدا کنه، عملیات انجام بده و قبل از اینکه دشمن از وجودش باخبر بشه سریع جابجا بشه. این یعنی زنده موندن توی معرکه جنگ. دوم، خودکفایی و بومی سازی مغز سامانه. مدل روسی وابستگی قطعات و کدهای مسکو رو داشت، اما دسپول از 0 تا 100 نرم افزارها، مدارات راداری، سیستم‌های پردازش و کامپیوتر کنترل آتشش توسط مهندسای ایرانی مهندسی معکوس و بومی شده. یعنی هیچ تحریمی دیگه اون رو متوقف نمی‌کنه. و اما مورد سوم، ارتقای کانال‌های درگیری، نسخه دسپول پلاس. تور M1 کلاسیک روسا تعداد هدف‌های محدودی رو میتونست همزمان بزنه، اما توی نسخه‌های جدید دسپول که بهش میگن دسپول پلاس، معماری پردازشگرها رو به شکل قابل توجهی تغییر دادن و تعداد کانال‌های درگیری رو بردن بالا. یعنی الان میتونه همزمان با بیش از 4 هدف درگیر بشه. وقتی که تعداد زیادی از پهپادها بیان، دسپول یکی یکی میتونه جلوشون رو بگیره. و مورد بعد، تنظیم برای کروزهای سوپرسونیک. تور M1 برای تهدیدهای دهه 90 میلادی ساخته شده بود، اما دسپول به روز رسانی شده تا بتونه با موشک‌های کروز مافوق صوت یا همون سوپرسونیک که مثل برق و باد حرکت میکنن هم درگیر بشه. و اما بخش سوم، کالبد شکافی فنی دسپول، چشمی که حتی به تاریکی جنگ الکترونیک هم میبینه. بیایم بریم سراغ این سامانه و ببینیم رادارها و چشماش چطور کار میکنن. سامانه دسپول یک مجموعه کشف و رهگیر بزرگ داره به اسم اسکرم هالف که همه چیزش سوار روی خود برجکشه. یعنی خودش میگرده، خودش پیدا میکنه و خودش هم قفل میکنه. بیان جزئیاتش رو ریز به ریز ببین. رادار شناسایی یا همون پالس داپلر. این رادار پالس داپلر سامانه‌ایه که بردی حدود 22 کیلومتر رو داره. مدام داره آسمون رو اسکن میکنه تا اگه پرنده‌ای، موشکی، پهپادی خواست پنهانی رد بشه پیداش بکنه. و اما رادار رهگیر یا همون پساش، وقتی رادار شناسایی هدف رو پیدا کرد، رادار آرای فازی پسیو سامانه قفل میکنه روش تا داده های دقیق رو بفرسته برای موشک. و اما آنتن لینک ارتباطی، این آنتن سمت راست برجک نشسته. کارش چیه؟ پل ارتباطی بین سامانه و موشک تا مدام فرامین هدایت رو بفرسته توی مغز موشک که به هدف بخوره. سامانه اپتیکی و حرارتی EOIR. عجب شاهکاریه این قسمت. سمت چپ برجک یه سیستم کشف و رهگیر نوری و حرارتی قرار گرفته. فرض کنید دشمن یک عملیات غول‌پیکر جنگ الکترونیک رو راه انداخته و با سامانه‌های سرکوب پدافندش داره همه رادارهای ایران رو با امواج قوی کور میکنه. اینجا رادار اصلی سامانه باید خاموش بشه که لو نره، اما سنسورهای EOIR کارش رو به شکل غیر فعال یا همون پسیو شروع میکنه. یعنی بدون اینکه هیچ موجی از خودش بفرسته با دوربین‌های حرارتی و نوری روی هدف قفل میکنه و موشک رو هدایت میکنه. اون پرنده متخاصم فکر میکنه پدافندا کور شدن، ولی موشک از دل تاریکی اپتیک میاد سراغش. حالا خود این سامانه توی کدوم رده است؟ سامانه کوتاه برد و ارتفاع پس با برد درگیری 12 کیلومتر و ارتفاع درگیری 6 کیلومتر. و اما بخش چهارم، موشک عقاب، تیر زهرآگین این سامانه.
سامانه بدون موشک فایده‌ای نداره، حتما باید در کنار یک لانچر حضور داشته باشه. موشکی که دسفول شلیک میکنه اسمش هست عقاب، همون موشکی که مشخصاتش دقیقاً مشابه نمونه معروف روسی یعنی M339، اما تمام قطعاتش داخل ایران ساخته و بروز شده. وزنش در حدود 167 کیلوگرمه و طولش 3 متر و نیمه. یه پیشرانه سوخت جامد تک مرحله‌ای داره که توی یه چشم هم زدن سرعت موشک رو میرسونه به 3 ماخ، یعنی 3 برابر سرعت صوت. این یعنی موشک عقاب میتونه تا 30 جی شتاب رو تحمل کنه. جنگنده یا موشکی که بخواد فرار کنه باید خیلی تلاش کنه، چون عقاب مثل یک سایه داره دنبالش میکنه. نحوه هدایتش چطوریه؟ هدایت فرمانی، یعنی سامانه از روی زمین مدام موقعیت موشک رو با هم مقایسه میکنه و از طریق همون آنتن لینک ارتباطی که قبل بهتون گفتم فرمان اصلاح مسیر رو میفرسته برای موشک تا مستقیم بخوره به هدف. سر جنگی این موشک مجهزه به فیوز مجاورتی یا همون پروکسیتی فیوز. یعنی چی؟ یعنی لازم نیست حتما بره بچسبه به بدنه هواپیما، همین که به فاصله مشخصی از هدف برسه سنسورها حس میکنن و خودشون رو منفجر میکنن تا صدها ترکش فولادی کشنده بریزن روی موتور و کابین هدف. همون بلایی که سر همین F-35 اومد. خیلی‌ها فکر میکنن دسفول فقط یه سامانه روی کاغذه، اما کارنامه عملیاتیش خیلی سنگینه. این سامانه فقط سراغ F-35 نرفته. میتونید تاریخچه شکارهاش رو نگاه بکنید و در موردش سرچ بکنید. البته این رو هم میگم اطلاعاتی که دارم ارائه میکنم بهتون رو تایید شده بدونید. تعداد زیادی از پهپادهای فوق پیشرفته و گرون قیمت جاسوسی مثل MQ-9 آمریکا توسط همین سامانه و تور پدافندی کشور شکار شدن. پرنده‌های شناسایی معروف اسرائیل یعنی هرمس که با خیال راحت فکر می‌کردن از دید پدافند پنهون موندن توسط این سامانه شکار شدن و دست آخر هم همین شاهکار زدن جنگنده نسل پنجم F-35A که کلی سر و صدا توی دنیا به پا کرد. اما این فقط دسفول نیست، یه شبکه از این پدافندها وجود داره که باید یه نگاهی به بقیه این خانواده هم بندازیم. البته توی گزارشی که به دستمون رسیده اسم کلی سامانه و تکنولوژی دیگه هم اومده که نشون میده پدافند ایران فقط به دسفول خلاصه نمیشه و یه شبکه کامل عنکبوتی از آهن و آتیش داره که دور کشور کشیده میشه. سامانه زوبین یک سامانه خیلی تخصصی برای زدن موشک‌های کروز و پرنده‌های ارتفاع کم با برد 25 کیلومتر. رادارش هم از نوع آرای فازی فعال ایساس. اما سامانه صیاد تاکتیکی مأموریتش زدن اهداف توی ارتفاع متوسط به بالاست. برد موشکش تا 120 تا 150 کیلومتره که برای کروزهای سوپرسونیک تعبیه شده. اما سامانه مجید آخرین دایه پدافندی که وجود داره، فول اپتیک سوار روی خودروهای سباک تاکتیکی. اگر موشکی یا پهپادی از همه لایه‌ها فرار کنه و بخواد رد بشه، مجید با دوربین‌های اپتیکی و حرارتی خودش پیداش میکنه و با موشک‌های اپتیکی تیر خلاص رو بهش میزنه. خلاصه کلام اینه که سامانه دسفول با اون شاسی تاترا، با موشک عقاب، با سیستم اپتیکی غیر فعالش و اون ضربه‌ای که به F-35 زد خودش رو ثابت کرد. اما این رو هم بهتون بگم هیچ پدافندی توی دنیا بی‌نقص و غیر قابل نفوذ نیست. حتی برای آمریکا که قدرت اول توی بحث تجهیزات نظامیه و خیلی از مواقع همین پدافندها هم نتونستن کاری رو انجام بدن، همونطوری که همین برخوردهای زیاد و دردآور رو داخل ایران دیدید و اونها اتفاق افتادن. اما خب اگر همین پدافندها هم نبودن فکر کنید چه اتفاقی میافتاد و چند نقطه از ایران منهدم میشد. اما نظر شما چیه؟ آیا این همه تنوع در شبکه پدافندی ایران واقعا لازمه یا نه؟ حتما نظراتتون رو برای من بنویسین. قول میدم که تا جای ممکن شخصا همه اونها رو بخونم، چون میخوام بدونم توی ذهن شما چی میگذره. در پایانم بگم لایک و سابسکرایب یادتون نره. اگرم دوست داشتین میتونین ویدیو رو برای بقیه دوستانتون هم ارسال کنید. و طبق معمول اینجا کانال نبردآورانه و من هم مخلص شما جلال هستم.